در این یک ماه اخیر نوار 40 دقیقه 45 دقیقه آیت الله منتظری با مضمونی که قبلا باش آشنا شده بودیم در خاطراتش، من به شخصی خیلی نزدیک، چون ایشون قبل از انتشار خاطراتش اینو در اختیار من گذاشت و من در 13 شماره در الشرق الاوسط خاطرات رو ترجمه کردم و چاپ شد و آقای منتظری نامه‌ای داد که بنده همیشه بهش میبالم با این حسن ظنی که داشت. خب اما صدای منتظری و اینکه آدمایی که اونجا نشستن قاتلانن و میخندن، بعضیشون میخندن، جوک میگن، حالت جوک گفتن با جوانای مردم رو دارن سیناشون رو سوراخ میکنن، تناب میندازن. بعد از اون چند تن از کسانی که در این جنایت دست داشتن از جمله مصطفی پور محمدی، توهین بزرگ روحانی به ملت ایران با تعیین اون به عنوان وزیر دادگستری، میاد میگه ما افتخار میکنیم که ما این کار کردیم، حکم الهی بود. امروز در محمد رضا نقدی فرمانده بسیج برگشته گفته بسیارم کار خوبی بود ما کردیم. بله رسما برمیگرده میگه آقا ما کار درستی کردیم، یعنی کار درستی بود، کاملا صحیح و بر اساس فتوای خمینی بود. در حالی که الان با هر متر و معیاری بگیری، حکایت جنوساید، نسل کشی درباره این صادقه. بله. برای اینکه بچه های 16 17 سالن تا 30 ساله. بله. و در واقع دو نسل، یعنی یک نسل و نیم از بین بردن. بله. خودت به این ماجرا نگاه میکنی، تصویری که از خمینی داشتی چه تصویریه؟ آدم کش، یک مجنون آدم کش، یک کسی که حل تمام مسائل رو با آدم کشی میشناخت. یعنی وقتی با مقایسه میکنی با چهرهای تاریخی که میبینی، مثل این داشتیم ما؟ بله بله، ما کسانی که به راحتی آدم میکشتند، دست جمعی آدم میکشتند، دست جمعی فرمان آدم کشی میدادند، در تاریخ ما داشتیم. ولی عجیب اینه که یک کسی که برای نجات یک مملکت مردم رو به یه انقلاب واداشته و برای نجات یک مملکت اومده امور رو در دست گرفته، دست به چنین آدم کشی هایی میزنه. آدمی که در پاریس نشسته بود میگفت حتی حزب کمونیست آزاد است، ما به کسی کاری نداریم. یه همچین آدمی در اولین روزهای حکومتش گفت بشکنید این قلم ها را، ببندید این روزنامه ها را، احزاب زد و بست و کشت. بعد یک چنین فرمانی میده که دست خط فرمانش بارها و بارها همه جا چاپ شده. و حتی من میگم آدم مثل آقای کدیور که بله دانشجوی بوده بعد رفته روحانی شده، میگه پیرمرد جنایتکار در بستر مرگ با سرطان این احکام رو صادر میکنه. این چجور آدم این بوده؟ اینی که من تصورم این است که از قلب قرون و اثار، از دوران بربریت، از دوران توحش، اجسادی جان گرفتند و به صحنه تاریخ بازگشتند. اون داستان افس مردگانی که من نوشتم، بله، این تو مغزم بود. اینها از پشت قرون برگشتن. آخه زمانه شرطه. بله همین رو میگه، در قرن 20 در قرن 20 بود. بله ما خونریزی های عظیم داشتیم در طول تاریخ. حتی خب تیمور هم کله مناره ساخت، نادر هم کله مناره ساخت، اما اومد خان هم چشم های زیاد در آورد، ولی اینا مربوط به عصر خودشون بوده. به اضافه اینکه مردمانی که در این مسیر قرار می گرفتن آدمای عادی بودن، آدمای معمولی. به طور کلی معیارها، معیارها چیز دیگری بوده. دقیقاً. حالا ما می‌بینیم همون حوادث قرون پیش داره رخ میده. همون حرفا هم زده میشه، همون دستورالعمل ها هم داده میشه و همون آدم کشی ها. در حالی که سازمان ملل هست، دولت های مدافع حقوق بشر هست. ببینید من بارها تو همین برنامه عرض کردم به بینندگان تلویزیون شما که ما چندین بار در طول تاریخ دچار گسل تاریخی شدیم. یکی دو بار عقب گرد کردیم، یعنی یک مرحله تکاملی رو که بهش رسید بودیم رها کردیم، رفتیم به مرحله ماقبل. چند بار این اتفاق افتاده ناصر؟ یک بار این که به مرحله ماقبل رفتیم آغاز سلجوقیان بود.
یعنی ورود ترکان آسیای میانه و روش زندگی اونها. اینها همه رمدار بودند، اینها زمین رو برای مرتع میخواستند. ایران یک کشور کشاورزی بود. خب داستان دهقان‌های ایرانی، زمین‌های ایرانی، سیستم آبیاری ایرانی، اینها چیزهایی است که جهان به عالم بودن و دانشمند بودن این آدم‌ها امروز اعتراف داره. امروز جهان امروز، علم امروز میدونه که سیستم آبیاری که در ایران قدیم وجود داشته سیستمی است که محاسبات هندسی داشته. دیدین قنات جدید اون آباد اصلا بارها من راجع به این قنوات صحبت کردم. یکی از این قنات گناباد رو من اشتباه اتفاقا تو برنامه گفتم بیرجند، برای اینکه گاهی اوقات دادم حواسش پرت میشه. یک مستشرق نوشته که حفر این قنات و لاروبی این قنات نیروی انسانی مصرف کرده بیش از اهرام ثلاثه مصر. ما مردمی بودیم یه کار کردیم، زحمت کشیدیم، سنگ رو سنگ گذاشتیم و یه تمدنی رو به وجود آوردیم، بعد این ترکان آسیایی میانه میان برای ما دین میارن، حتی دین اسلامی که در ایران ساری و جاری بود این نبود که ترکان طغرل برای ما آورد. من مشابهت این آدم ها رو با همین بربرهای آسیایی میانه به کسرت میبینم. عجیبه، یعنی حتی تیمور اینجوری نبود. باز تیمور در... به خدا قسم، حالا تیمور حداقل بچه هاش آدمتر بودن. شاروخ بله شخصیت، شاروخ شخصیتی بوده. بله. شاروخ از اسم خدا واقعا میترسیده، کار خلاف نمیکرده. بعد معماری و کار بعد کار کردن، بعد کار کردن، یه رصدخانه ساختند، رو کتاب کار کردن، رو نقاشی کار کردن، رو خط کار کردن، رو بناهایی کار کردن که این بناها الان آثار بسیار قیمتی دوران قدیم و باستان ماست. مساجدی که ساختن، نمیدونم خیلی کارهایی که کردن. و اون وقت من و شما میشینیم 37 سال خمینی و خمینیسم برای ایران چی آورده، چه اثری خودشون باقی میذارن. 13,000 تا امامزاده، مقبره آقای خمینی، دیگه چی؟ این همه نفرتی که در جهان این آدم به وجود آورد، این همه آدم کشی که کرد. امروز وقتی در ایران گفته میشه که عصر طلایی خمینی، ببینید وضع ما چقدر خرابه. این آقای نقدی، این نقدی، نقدی بودش که خودشو نقدی، ولی شما اینو به خوبی میشناسید، میدونید که چه لاته بی سر پایی بوده، میدونید که چقدر آدم بی سوادیه. این قانون میدونه چیه؟ این قانون اساسی میدونه چیه؟ این آدم هیومن رایت میدونه چیه؟ این حماله، معذرت میخوام نه واقعا هم جو پسرموش هم کشته. این پسرموش جز مجاهدین بود، این ترتیب توهین کردم به حمال ها. حمال آدم زحمتکش است، بار میبره پول میگیره. درسته. این معذرت میخوام، این یک جک جونور غریبیه، این یه لات بی سر و پاست. این حالا حکومت مدار شده و میاد مصاحبه میکنه، حرف میزنه و میگه آخه تو اصلا قانون اساسی مملکت تو سوادش داری که خونده باشی؟ نه نداره، نداره. یه شبه جنرالش کردن. ناصر جان یه سوالی دیگه اینجا پیش میاد. در طول همین تاریخ که داریم میبینیم، میخوام عبرت گرفتن ها رو پیش مثال بزنم. با وجود نبودن امکانات جامعه مدنی و زندگی اجتماعی و ارتباطات اینترنتی و غیره، ولی چشمه های مقاومت در برابر همینایی که داری میگی در چهار گوشه تاریخ مشاهده میشه. مثلا همون دوره سلجوقیان، حسن صبا یه آدم آزادمرد بوده، بلند میشه در برابر نیست. چرا ریشه الان خشکیده؟ از نظر تاریخی نگاه میکنه مشکل ما چیه الان؟ به نظر من نخشکیده، روش ها و سیستم ها عوض شده. ببینید اینها آمدن برای جامعه یه الگوهایی آوردن و فرمان میدن که با این الگوهای ما زندگی کنید. جامعه میگه من الگوهای تو رو نمیپذیرم، من میخوام با الگوهای خودم زندگی کنم.
خب بالاترین مبارزه بین جامعه و این آدما اینه و اون کسی که عقب میشینه لحظه به لحظه اونان. بله. من از شما سوال میکنم، شما آدم ها که رفتن به ایران مهمانی و یه ماه موندن و برگشتن رو حتما خیلی شنیدید، فراوون دیدید. من خودم در سال 99 آخرین باری بوده که تونستم برم به ایران، رفتم و برگشتم. در تمام خانه ها، در تمام خانه هایی که من مهمان بودم، یک نوع ودکا، یک نوع آبجو، یک نوع کنیاک در یک بسته‌بندی واحد وجود داشت. من خودشون دارم میدم. یعنی این که اینقدر واردات این زیاده که دیگه کار یه نفر و دو نفر و ده تا و صد تا قاچاقچی نیست. بله. این معنیش این است که در روز 25 30 40 کانتینر از این مواد داره وارد میشه. جز اینه که سپاه پاسداران داره وارد میکنه؟ نه، 100%. جز اینه که یه قدرت فائقه‌ای چترشو گذاشته روی اینا داره حمایت میکنه و میاد و پولش هم میره تو جیبشون؟ سیگار همینطور، مواد مخدر همه چی همینطور، همه چیز همینطور. حالا اونا در دینشون حلال حرام نیست، این یکی حرامه. بله. خودشون مجبور شدن که این حرام رو بیارن بفروشن، هم از یک سو مردم رو راضی کنن هم مداخلش رو ببرند. این اونا هم که دارن عقب نشینی میکنند. شما در مورد حجاب خانوما میبینید؟ شما در مورد حجاب خانوما نگاه کن ببین، الان شیکترین زنهای منطقه شدند، مبارزه گردن با این حجاب. جوانامون بهترین مدل ها رو ساختند و زیباترین لباس ها رو تنشون میکنن میان بیرون، که این آقای آخون اینا رو نمیتونه تحمل کنه، اسید میپاشه بهشون. آره، من منظورم وقتی صحبت اینو کردم مردم رو میدونم، مردم و میشه هسته های مقاومت، هسته های مقاومت. هسته های... من دارم میگم چرا نخبگان جامعه ما به عنوان یک آدمی که داری تاریخ رو عمیقا مطالعه میکنی، جامعت هم میشناسی، بله، انسانی هم بودی تو اون جامعه، تمام جاها رو دیدی، چرا ما ایرانی ها بعد از 37 سال این قدرت رو نداریم که یک همدیگر رو تحمل کنیم، کنار هم بنشینیم؟ آخه جوک نمیشه که یه عده پاشن بگن شاهزاده رو از سلطنت خلق کردن. آخه یعنی در کجای جهان جوکی از این جالب تره؟ اولا اون مگه سلطنت داره؟ تو کی هستی؟ مگه اون سلطنت داشتی؟ تو کی هستی که اونو خلق میکنی؟ بعد به چه دلیل خلق میکنی؟ نوشته تو بیانیش که شما از آرای مردم حرف زدید، از حکومت غیر متمرکز، از حکومت غیر متمرکز و آرای مردم حرف زدید. میدونی این حرفا یعنی چی؟ یعنی این که این آقایون هنوز که هنوزه به اعتقاد من معنی دیکتاتوری، معنی دموکراسی و آزادی رو هنوز نمیدونند. اینا اگه 10 صفحه کتاب مطالعه کرده بودن این سه تا کلمه رو میتونستن یاد بگیرن. درسته. به خدا قسم الان بین مردم ایران، حتی مبارزین سیاسی، ما بر سر واژه دیکتاتور توافق نداریم. بله، درست. نداریم. اما اینی که چرا ملت ایران نمیشوره علیه اینا، تمام شورش هایی که به ثمر رسیدند، به نتیجه رسیدند و تونستن زیر رو کنن، زمانی رخ داده که یک خلأ قدرت در رأس حکومت ایجاد شده. تا زمانی که اون خلأ ایجاد نشه نمیشه کاری کرد، چون میکشه. درسته، درسته. به انواع مختلف میکشه. و الان که صحبت از این که غیبت آقای خامنه ای می تواند این خلأ رو ایجاد کنه، باید ما شما اولین فرصت و در اولین خلأ قدرت این مملکت زیر رو خواهد شد. شما اینو مطمئن باشید. مردم ایران کسانی نیستن که زیر بار حرف آقای نقدی و نقدی و اینجور آشغالا برند، بالاخره از این فرهیخته ترند. بله، طبیعیست، طبیعیست. و بعد آدم جوونا رو میبینه به هر حال حواسشون جمعه. حالا باز یک توقفی میخوام اینجا بکنم. توی بررسی که داری میکنی، مثلا شما صفویه رو میبینی که خیلی ریشه داشتن، بله، بعد از رفتنشون هم هنوز این درگیری سید، بله، صفوی رو ما حتی تا نواب، بله، صفوی داریم، بله، ادامه میدیم. بله، بله. خب اینها در جامعه به گمانت اون اثر رو نداشتن، حداقل در میان عوامی که دنبالشون میرن؟ این دوران صفویه رو که من زیر ذره بین گذاشتم فقط به این دلیله
ببینید اینها در چه قرونی بودن؟ 16 17 و آغاز قرن 18. درسته 220 سال اینا در این موقعی است. این موقعی است که دنیا مثل برق و باد داره جلو میره. درست چند تا کشور اروپایی دارن رفتن تمام دنیا رو گرفتن. شما نگاه کن که کشتی های پرتغالیا و اسپانیایی ها که هم ادغام شده بودن راه میفتن میرن جزایر فیلیپین رو کشف میکنن، اون جزایر رو اسم پادشاه خودشون رو روش میذارن، به نام فیلیپ دوم میکنن و هنوز که هنوز اونجا هم فیلیپینه. درست؟ اندونزی رو میرن به هلندی ها میگیرن، اندونزی رو میگه همه جای دنیا اینا میرن پاشونی میزنن و منافع رو جذب میکنن به طرف کشورهای خودشون. درست؟ در چنین موقعیتی که علم و صنعت با همدیگه گره خوردن، هی به همدیگه کمک میکنن، هی روز به روز داره چیز جدیدتری به وجود میاد، خیلی باعث حیرته. ما اینقدر عقب مانده ایم، اینقدر سر جای خودمون نشستیم و اینقدر به سنت های خودمون پابندیم و نگاه نمی کنیم به این بیرون که این امپراتور مغولی هند جهانگیر، بله، این یه کالسکه میفرسته برای شاه عباس، کالسکه طلایی و با جواهرات و توش مخمل بسیار زیبا میارن در شیراز، در شیراز اسب میخرن، تربیت میکنن اسب رو که این کالسکه رو بکشه، وقت کاملش رو میارن اصفهان. شاه یه نگاهی به این کالسکه میکنه، میبینه که اینی که مصرفش رو نداره، راهی نداره که با این کالسکه بتونه از اون راه عبور کنه، میگه ببرید بذاریدش تو انبار، حتی یک بار سوار این کالسکه نمیتونه بشه. بله. این مال موقعی است که انگلیسا برای اینکه محصولات صنعتیشون رو به قیمت ارزان حمل و نقل بکنند 8000 کیلومتر کانال آبی کشیده بودند و راهن و پشتبندش، خب بله، جاده شوسه. ما حالا شاه سلطان حسین که تمام امورش داده دست نوه یا آقای محمد باقر مجلسی، و این آقای نوه محمد باقر مجلسی جز سنی کشی، جز آزار و اذیت به سایر مذاهب کاری نمی کنه، که همین ها سبب شورش میشن و همین ها هم سبب سقوط میشن. محمود افغان وقتی حمله میکنه به کرمان، کرمان درها رو بستن، راش نمیدن تو. میدونی کی دروازه های کرمان رو باز میکنه به طرف محمود افغان؟ زرتشتی هایی که از اصفهان بیرونشون کرده بودن، میخوان انتقام بگیرن. تو یک گروه عظیم زرتشتی رو از اصفهان بیرون کردی، فرستادی به کرمان، آخه این خانه زندگی سابقه داشته تو این شهر. بله، حالا در اون برم شاه عباس مثلا تسامح مذهبی رو ترویج میکنه، ارامنه رو میاره به جلفا و... اون آدم به این دلیل بهش میگم کبیر. بله. به این دلیل ما به اون امروز میگیم کبیر که این تسامح رو داشته. یه چیز خوندم ناصر جان، برام خیلی جالب بود که شاه عباس شیخ شهر رو ور میداره با دربارش میده کلیسای جلفا. بله. ماه رمضان هم بوده، شب 21 و شراب میخوره. بله بله بله، شراب میخوره. آره بله. آره، یعنی هنوز این قدرت آنچنان قدرت فائقه بوده که این ملاباشی ها تا یه مرزی داشتند، یه حدودی داشتند، از اون حدود به بعد رو به قبلش میرفتن دنبال میکردن، ولی زمانش را سلطان حسین میشه که این اتفاقات میفته، همین آخوندا ایران رو به نابودی میکشونند. از اینجا به بعد فقط آخوندا هستن که ایران رو عقب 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 و عقب تر میبرن. درنگی کوتاه میکنیم ناصر جان، برمیگردیم راجع به آخوندها و تاثیرشون از شاه سلطان حسین به بعد یه گپ و گفتی با هم خواهیم داشت. با ما با و غیره. سلطنت و روحانیت در سالهای درازی دروی سکه بودن، حالا با هم تعامل کردن، به خصوص بعد از صفویه تعامل کردن، گاه دست این بالا بوده گاه دست اون، ولی به طور کلی میخوام بگم در ایران سلطنت ها بر پایه یک هجوم ایلی آغاز شده که یه ایلی اومدن مسلط شدن خودشون رو شاه خوندن. فقط مورد رضا شاه که تفاوت میگه، ایل دیگه در کار نیست، یه شخص مازندرانی میاد با لیاقت و جربزش به سلطنت میرسه. خب
در اونجا میبینیم که حتی روحانیت مخالفت میکنه با ریاست جمهوری او. بله، یعنی این براشون، یعنی برابری این سلطنت رو به نوعی پذیرفته بودن، سلطنت رو میخواستن. میخواستن. معلوم نیست که این آقایی که میگه که این سلطان ها قاسب حکومتند، حکومت مال آقا امام زمانه و اینا قصب کردن حکومت رو، حالا چرا اینجا از سلطنت دارن حمایت میکنن؟ این هیچ کس نمیتونه بفهمی که چرا. چرایش معلومه، برای اینکه در طول 400 سال گذشته سهمی از منافع میبردند، به صرف که خودشو حکومت بلد نبودن. بله، حکومت هم بلد نبودن ولی مفتم سهمی از منافع میبردن. به این دلیل نمیخواستن این اوضاع، چون میگن خودشون، خودشون در چند مورد هست که حتی ملا نراقی و بقیه میگن ما نمیتونیم، ما اداره امور نمیتونیم بکنیم، امور دنیوی است. بله، ما بلد، ما مسئول آخرتیم. بل. و بلد نیستیم. بله، حالا این جالبه که ادهی در خارج از کشور، این نکته برای من یه معما شده، ادهی در خارج کشور ادعا میکنن که سلطنت طلبن یا مشروط خواهن. بله، 780 تا گروه هم هستن. بله، یه نمادی هم دارن به نام شاهزاده رضا پهلوی. بله، از این 870 تا 869 تاشون قبولش ندارن، یعنی در این حال که میگن ایشون پادشاه برحق ایرانه، قبولش ندارن. برسه. چون به انواع و اقسام برنامه ها و حیله ها، حالا چه هدایت شده از جانب امنیت خانه ولی فقیه، چاپ دولت های خارجی، در صدد زدن و تضعیفشن. و این بازی آخر خلعه ایشون از سلطنت خیلی با خوب خندیدیم با هم سر. ببینید، من که خیلی خندیدم به این ماجرا. من در یه فرصتی که برام پیش اومد از آقای والا حضرت رضا پهلوی این مطلب رو به عرضشون رسوندم که آقا من حرفای شما رو میپسندم، باور دارم که شما آدم دموکراتی هستید و باور دارم که شما دموکراسی طلبید، ولی تکلیفتون رو با هواخواهانتون روشن کنید، اونا نیستند. حرف منو مثل این که ایشون بد فهمید و شروع کرد به انتقاد کردن از روشنفکران و مقاله بسه، از این حرفا زده و بالاخره ماسمالی شد و رفت، جواب به من داده نشد. من حرفم به ایشون بود که اینایی که از شما دارن طرفداری میکنند باید یه اصول کلی رو بدونند. شما میگویید که من به رأی مردم احترام میگذارم، هرچی که مردم بخوان. طرفداران شما میگن تو حق نداری به رأی مردم احترام بگذاری، برای که ما اون نظام دیکتاتوری رو میخواییم. رأی مردم چیه؟ حالا آمدن خلعش کردن، میگن چون تو میگی رأی مردم، این ودیعه الهیست که تو داری واگذارش کردی به رأی مردم، ما تو رو خلعت میکنیم. اولا شما 54 نفر فرض کنیم که ایشون شاهه، شما 54 نفر که نمیتونی یه شعار کی هستین که میخوای شعار خلق کنی؟ لشکر دارین، ارتش، علت باهاتونه. دو، این که اگر هم در قانون اساسی ایران گفته شده که سلطنت ودیعه است الهی که به رأی مردم به یک شخص داده میشه، آقا همه چیز ودیعه الهی، انارم ودیعه الهی است، انجیرم ودیعه الهی است. آقا تو این ودیعه الهی رو داری به چی معنی میکنی؟ به این معنی میکنی که یه نفر فقط باید شاه بشه؟ آخه بابا برو ودیعه الهی رو هم بفهم معنیش، قربونت برم. کاملا درسته. بزن برگردیم به بحثمون، حالا این پرانتز این وسط بود. خب روحانیت با صفویه، یعنی چون قبلش که ایران سنیه، بله، و اون اقلیت شیعی هم که تو قوم و کاشان و یه چرا جا بودن روحانیتی نداشته. نه، این روحانیت در لبنان میاد، دست مفتیهای سنی بود. بله، اونا هر کاری خواستن بکنن میکردن. بله، یعنی مفتیهای سنی بودن. بله، که تماما هم حقوق بگیر حکومت بودن. 100%. خب این مسئله ملای شیعه، مرجع و خمس و سهم امام از لبنان وارد اینجا شد. بله، و عراق اومدن و بعدم خب زاد و ولد کردن و تعداد زیاد شد. حالا تا زمان فکر میکنم شاه سلیمان یا شاه صفی، یک نوع معادله یا موازنه بین اینا برقرار بود. در زمان شاه سلطان حسین به علت بیحالی شاه و عدم علاقش به حکومت کردن و غیره، اونا دست بالا پیدا کردن. منظورم اینه، با دست بالا کردن ایران رو به باد دادن. بله، یعنی هر بار اینا دست بالا پیدا کردن ایران رو به باد دادن بدون ترتیب.
میخوام به این نقطه بله بدون یعنی شروع کردن به تضییع حق اقلیت‌های مذهبی، فشار آوردن به سنی ها. ما نگاه که میکنیم میبینیم که شورش هایی که در زمان شاه سلطان حسین شد همه اینا سنی بودند. اول بلوچا، بعد لزگی ها، بعد کرد ها، اینا همه سنی بودند. به خاطر رفتار بوده، به خاطر رفتار غلط اینا بود دیگه. کار به جای رسید که گرجی ها که رکن رکین حکومت از شاه عباس به بعد رکن رکین حکومت صفویه شده بودند. یعنی هم سرداران نظامی خوبی به اینا میدادند، سربازان خوبی به اینا میدادند و هم مدیران خوبی به اینها میدادند. اینا را برای که شما میدونید که تمام مادرای تمام شاهزاده های صفوی گرجی بودند. اینا ریخته کرده بودن تو دربار. قاجارم هم تو خیلی گرجی ها کارشون بله. گرجی ها کارشون به جای میرسه که به روسا پناه میبرن که آقا بیایید ما رو بگیرید. بیایید ما رو بگیرید. داستان اون شاهزاده خانم که فرار میکنه خود بله. تعریف کرد. بله. یا در مورد میرویس ظاهرا بله. تعرض جسمی بهش میکنن بله. خیلی بله. اصلا چه کثافت کاری که با میرویس میکنن. اینا کارهایی است که داستان شیعه و سنیه. و نوه همین محمد باقر مجلسی میرزا حسین و ایران رو به باد میده. یعنی آدمی که 220 سال سنی بودن خودش رو حفظ کرده با هزار مشقت و مکافات و نمیدونم به زندگیش ادامه داده، حالا کار رو به جایی رسوندن که دیگه تحمل نمیتونه بکنه. در تمام نقاط ایران این شورش ها شروع میشه. میایم به قاجار. آقا محمد خان زیاد تن به آخوندا نمیده. یعنی آقا محمد خان یک برنامه داره، هدف داره، ایم داره، تارگت داره، دنبالش میگه. بله. میرسیم به فتحعلی شاه. دو مرتبه شروع میشه. خب چه شد که فتحعلی شاه اینقدر آخوند باز و دنبال آخوندا شد؟ والا دیگه این که یه آدمی چقدر اعتقاد به دین داشته باشه، به تشیع داشته باشه، یا چقدر فکر کنه که این یه رکنیه که میشه بهش تکیه کرد و حفظش کرد. آقا محمد خان در واقع مثل صفویه نبوده که اینو بذاره قاطی خانوما و نمیدونم آقا. نه، اون آدم جدی بود. همینو میگم. اون آدم جدی بود، با اینا هم جدی رفتار کرد. نادرم با اینا جدی رفتار کرد. نادرم اینا رو اون روزی که تاجگذاری کرد تموم شد، جمع اینا بودن. به اینا گفتش که شما ها چه کار میکنید؟ گفتن ما دعا میکنیم. گفت پس دعاتون معلومه مستجاب نمیشه. اگه میشد که صفویه به این روز نمیافتاد. برید به کارتون، اوقاف هم ما برمیداریم. ناظر یه کار هوشمندانه که میکنه با عثمانی ها به جای مذهب شیعه جعفری میکنه بله. که بتونه رکن بگیره. بله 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 بله. این کار جالبی بله. یعنی چیز میکنه امام جعفر صادق رو میگه ما شما هم قبولش داریم، چهار رکن دارید، حنفی و مالکی، ما هم یه رکن داریم، امام جعفر صادقه. همطور که شما چهار ستون مکه رو گذاشتید برای اون چهار رکن، یکی هم بدید به ما جعفری. ما دیگه شیعه و سنی و اینا رو میذاریم کنار. اون قصدش این بوده که این دعوا رو خاتمه بده. البته عثمانی ها قبول نمی کنن و زیربار نمی رن و اونم چون آدم اهل دینی نبوده به طور کلی رهاش میکنه، قضیه رو رها میکنه. بله. خب ولی فتحعلی شاه قصه مشارکت روحانیت در سلطنت بله. میشه که نیابت رو میدن به فتحعلی شاه. یعنی پادشاه هرچی نالایقتر، هرچی میخواد بیشتر در حرمسرا وقت بگذرونه، میاد این قدرت ها رو تفویض میکنه به دیگران. درچه قدرت هایی که مربوط به مذهبه باید بده به ملاها دیگه و این کاره میکنه. یعنی قضاوتی میده با اونا. پس یک بار دیگه میرسیم، میخوام به این نتیجه گیر برسم، میرسیم به این نقطه که وقتی آخوندا دوباره مسلط میشن، فاجعه ترکمنچای و گلستان برمید. فاجعه به وجود دارن، یعنی حکم جهاد رو اونا میدن. جنگ، این جنگ جنگ تا پیروزی که ما میگفتیم این شعار اونا بود. بله. تکرار شد بازم به وسیله آخوندا. ببین میخوام از نظر تاریخی که وقتی نگاه میکنیم، روس‌ها علاقه من به تفاهم بودن، صلح بودن. بله. نمیخواستن جنگ طول بکشه. نه. حتی پاسگوییش، حتی موقعی که حمله میکنن. یعنی مسئله قلعه شوشی لاینحل مونده،
اون قابل تصفیه و حل بوده، با مذاکره میتونست حل بشه، حل بشه، ولی این ور بود که بعد این که تو اینقدر نمیدونی که این روسیه، روسیه 60 سال پیش نیست، روسیه بعد از پتر کبیره، روسیه دیگه بزرگ شده، قوی شده، در جنگ با سوئد برنده شده، تصرفات عثمانی ها رو گرفته، این دیگه اون روسیه نیست که میخواست از شاه عباس پول قرض بکنه که بره برای سر استرخان بجنگه، این دیگه اون نیست، این ارزیابی ها دستشون نبود، غافل از حال دل خیشتن بودند، همینطور که اینا هستند. میخواهم به اینم برسیم، یعنی ببینید همینطور که اینه که میگه که حکم امام بود، این یک مرگ مقدس، این یک کشتار مقدس بود، تو مگه میتونی کشتار دست جمعی بکنی و بگه مقدس؟ تو مگه میتونی چند هزار نفر جوون مملکت رو بکشی بدون تقصیر؟ بدون تقصیر حرف ببینید چیه، این جنایت جنگیه، این یک روز در دادگاه‌های بین‌المللی باید این دادگاه تشکیل شه و این آدم‌ها باید محاکمه بشن، اگر محاکمه نشن اجسادشون رو باید از گور در آورد و محاکمه کرد، برای اینکه توهین به بشریت امروزه عملی که شده. میگه اینهایی که بر سر موضع نیستند بکشید، آدمایی که شما گرفتید کردید زندان هیچکدوم برای کشتن نبودن، برای اینکه خودتون به اینا 5 سال 4 سال 10 سال حبس داده بودید، روزنامه توضیح کرده بوده، روزنامه خونده بوده، من دیدم بچه خواهر منم به خاطر که روزنامه دستش بوده گرفتنش بردنش زندان، خب اینا رو به این جرمای کوچیک گرفتید بردید، حالا به اینا میگید که از موضع خودت بیا پایین تا ما نکشیمت، این کجاش آزادیه؟ نه بیا تلویزیون به مجاهدین فوش بده، آره بیا به رفیقای خودتم فوشم بده، توبه هم بکن، وقتی توبه کردی دیگران هم لو بده، همین تا ما تو رو زنده نگه داری، من برو از رومین رد شو، خیلی آره عجیبه، تو... عجیبه سوال کردن از روی که اگر برفرست بیان جبهه حاضر بیری از رومین رد چی؟ یعنی دنبال بهانه میگرده که بکشدش، میخواد بکشه، این که دیگه بر سر موضع بودن نیست، میگه خب آدم عاقل پاشو روی مین نمیگذره، که هیچ آدم عاقلی پاشو روی مین نمیگذره، خب مین جمع کن بیارید یه کاری میکنیم مین رو جمع کنیم، نه اگر تو داوطلبی که پاتو بذاری رو مین تیکه تیکشی، معلوم که از موضع رفتی کنار و ما دیگه تو رو نمیکشیم، این زیتا نقیزا اینا این هرس آدم من کشی. باز میخوام این بحث ما برسی به این نقطه، دوباره در زمان فتلی شاه آخوندها قدرت میگیرن، بله. مملکت رو به نابودی میکشن، بله. ناصرالدین شاه سعی میکنه یه جوری با اینا زرنگ بوده، سیاستمدار بوده، سعی میکنه دخترش رو میده به امام، بله. جمعه، یه جوری اینا رو مهار میکنه، ازشون میترسیده، میترسید ولی بله. مهارشون میکنه، بله. مظفرالدین شاه باز ترسوه، بله. زیر عبای سید بحرینی میره قایم میشه، ممدلی شاه باز یه نوعی با شیخ فضل‌الله، یعنی نقش آخوند ویرانگره تو مشروطه در تمام ادوار، حالا میرسیم به رضا شاه، رضا شاه در برخورد با مسجد گوهرشاد خشونت به خرج میده، سوال اینه اگر این کارو نکرده بود مسجد گوهرشاد فتنه همه گیر نمیشد؟ نمیدونم، داستان مسجد گوهرشاد از موضوع کلاه شروع شده بود، بله دیگه، کلاه و کشف حجاب و بله موضوع کلاه که مردها گفتن ما این کلاه رو نمیخوایم سرمون بذاریم که تو میگی، به طور کلی تمام کارهای رضا شاه تمام کارهایی کرد برای اصلاح جامعه بود، اما چون آدم بیسوادی بود، راه و رسم علمی این رو نمیدونست، جامعه شناس نبود، سیاستمدار نبود، در هیچ مدرسه این درس ها رو نخونده بود، بله در آدم نتیجه های حسابی دورش بوده، آره معلوس به زور متوسل می شد، آیا غیر از اون می شد جامعه ایران تکون داد اون زمان؟ ببینید آتاتورک چی کار کرد؟ آتاتورک هم به زور، نه آتاتورک با زور این کار رو نکرد، خیلی زور به کار برده، آتاتورک در جاهای زور به کار برده ولی در مسائل اجتماعی مثلا سر کشف حجاب، ولی ترکیه آماده بیشتر بود، چسبیده به دقیقاً ترکیه بیش آمادگی بیشتری داشت، ما زمان بیشتری لازم داشتیم،
مهم اینه. بذارید من براتون از بچگی می خاطره بگم، خیلی هم شیرینه. یه آقایی به نام محلاتی در یه دهی در اطراف محلات قم پدر منو دعوت کرد. ما الاغ گرفتیم و اساس اون رو گشتیم روش و راه افتادیم رفتیم. غروب روزی بود که این آقا نشسته بود اونور مجمعه، پدر منم این ور مجمعه و یه مدار آجیل و این حرفا و میوه خوشی هم گذاشت وسط. میگفتش که من آقای شاهین از کنسول انگلیس در کرمان پرسیدم که این چه حق وازی بود که چادر از سر زنای مردم بکشید بیرون. کنسول انگلیس به من گفتش که این حق وازی رو ما نکردیم، خودتون کردید. شما خودتون به زور چادر از سر مردم کشیدید بیرون، پس فردا می کسی دیگه تو مملکتتون پیدا میشه به زور چادر سر مردم میکنه. چرا؟ برای اینکه زبان در این جامعه زبان زوره. این زبان زور باید برداشته شه، چیز دیگری جاش گذاشته شه. ممکنه بیشتر طول بکشه، ممکنه سخت تر باشه، مسلمن هست، مسلمن بیشتر طول میکشه و بیشتر و سخت تره، ولی با زبان زور نمیشه کاری کرد. دیدیم که نشد، از دو سو دیدیم که نشد. به هر حال اینم کشه، اینم چادر سر کردن آخوندا امروز که در رأس قدرتند، تمام نیروهای انتظامی رو دارند، تمام تفنگا و فشفشاها و مسلسلار هم دارند، ولی خب دخترها و زنها اینطوری میان تو خیابون دیگه. خب باز برگردیم به این مسئله. کشف حجاب فقط نبود، مشارکت زنها بود، دانشگاه رفتن بود، ماهموری نفسی بود. تمام کارهایی که رضا شاه یعنی... کرده کارهایی بوده در جهت اصلاح این مملکت. و بعد آخوندها، این نکته به نظر من خیلی جالبه که ایشون میاد با یه روحانی واقعی به نام عاشق عبدالکریم حائری یزدی، بله، بنیانگذار حوزه علم، میشه باش حرف میزنه و میگه عاشق، 100,000 تا آدم یه چلوار سرشون آخوندن، آیا یه متر و معیاری نباید بشون که چرا؟ بله. امتحان میگذارن، بله، و یه تعداد محدودی اجازه پیدا، بله، میکنن ابا عمامه داشته، بله، باشن. به نظر من این کار رضاشاه خیلی کار مهمی بود، بسیار کار مهمی بوده. اگر این کار ادامه پیدا میکرد، حتی تشکیل دانشکده مغول و منقول اصلا به جای که رفت لقد زد تو پهلوی آخونده در قم، بله، کار خوبی بوده، برای اینکه بعد یارو حد و مرزشو بشناسه. دقیقا بعد بدونه که تو در جامعه چه وظیفه ای به تو دادند و اون وظیفه تو که جامعه به تو داده، قانون به تو داده، عمل کن. پات از گلیمت بیرون نذار برادر. ما حالا میرسیم به مصیبت امروز. باز به عنوان یه نگاه تاریخی که داری به قضایا نگاه میکنی، مردم بعد از صفویه ورود نادر رو گرامی میدارن، یعنی نادر براشون نجات بخش میشه، بله، از اون مصائب به سطوح آمده بودن. با این همه نادر هم با مشکلاتی روبروست، آقازاده های صفوی این ور اون ور میان و این مسائل با ما برخورد. جامعه ایران در سال 57 یه جامعه مدرن، حداقل بخشایی که من و تو باش سر کار داشت، جامعه مدرن، جشن هنر، تلویزیونی به اون پیشرفتگی و جلو، یه جامعه چطور چنین به مذهب میبازه؟ چه اتفاقی میفته؟ آیا فقط نفرت از شاه، دشمنی با شاه؟ آقای نوریزاده عزیز، من و شما متعلق به یک قشر محدود جامعه بودیم و تایید میکردیم جشن هنر رو، بله، و این نوع کارها رو، لب دریا رفتن و مایو پوشیدن رو، ولی یک قشر عظیمتری بوده که این کارها رو تایید نمیکرده و ما اونا رو نمیدیدیم. بنیان خراب بود، یعنی توسعه فرهنگی انجام نشده بود، قشر عظیمی از جامعه ایران عقب مونده بودند. لاله‌زار که میرفتی، مشتریان اون همه کافه ها و سینما من و تو که نبودیم. نه بودن. همونو گرفت کارگرا بودن. آره، اینا، این کارگری که میرفت کار میکرد، میخواست بره کافه کرامات هم عرق بخوره و لذت رقص بسش بکنند و برقص و این حرفا، همین عاشورا میرفت سینه میزد، بله، درسته، بله، همین این آدم زنجیر زنی میکرد، احیا میرفت، این کار رو هم میکرد. این سنت اختلاط گناه و ثواب، مسلمان بودن و کافر بودن، توأم شده بود با هم در فرهنگ ایرانی.
حالا اون جنبش غلبه کرد. بله اون جنبش غلبه. اون جنبش غلبه کرد و ارزیابی ما غلط بود. ما فکر کردیم همه مثل ما. این طور نبود و این ارزیابی شامل تمام گروه های سیاسی مون میشد. عجبه ملی، فدائیان، بله. مجاهدین، حزب توده. دقیقاً. یعنی شما هر گروهی رو میبینید در این بازی بله. بازی خورد به قول بله. همه بازی خوردن. برای که حساب کار درست نکرد. حساب کار درست نکرده بودن. یک چیز وجود داشت. ببینید در زمان شاه بیکاری وجود نداشت. همه کار داشتند. اینقدر همه کار داشتن. کارگر خارج آوردن. که کارگر از خارج مجبور شدیم بریم بیاریم. و رفتیم آوردیم. خودت آوردی. خودم آوردم. درسته. اینی که میگم کارگر وجود نداشت واقعیت داره. من با ماشین شخصیم توی شهر صنعتی قزوین الکی رانندگی میکردم که یه آبری رو برسونم به یه جایی. وقتی سوارش میکردم گفتم کجا کار میکنی؟ گفت ایران دوچرخ. چقدر حقوق میگیری؟ 12 تومن. بیا ما به 15 تومن بدم. دور میزدم میوردمش کار بگیرم. آقا این بگیر. اینجوری من کارگری فراهم میکردم. بازم دستم خالی بود، بازم در تنها بودیم. رفتیم از کره و از چیم آدم آوردیم. درست. همه چیز اینها بود، یک چیز نبود. آزادی عمل مردم در دخالت در امور سیاسی. مردم میدونستن که اینا که دارن میرن تو مجلس نمایندگی اینا نیست. ندارند. خب چی میشد؟ این تو سرشون میخورد. خفت این کار رو باید تحمل کنند. در این جهانی که خبرش هست که این پارلمان ها، این نخست وزیر ها با رأی اعتماد مردم میرن و میان، میدونید این اتفاق داشت در ایران افتاده بود. اینی که شما میبینید که روشنفکران درجه اول ما در صف این جمعیتی که شعار میداد قرآن خدا خمینی در صف اول قرار گرفته بودند، من همه این آدم ها رو دیدم. بله من همه این روشنفکرارمون رو دیدم تو صف اول. کاشکول بسته بودن، کلاه کپی سرشون گذاشته بودن، صف اول پهلو به پهلو هم دیگه قرآن خدا خمینی. یادشون رفت که قرآن خدا این تثلیث چه معنی میده، میخواد دنیا رو به کجا ببره. بله خدا شاه میهن برات چیکار کرد که حالا قرآن خدا خمینی میخواد بکنه؟ عجیبه. یعنی بعضی ها رو بخصال اسمشون نمیارم، بعضن از این دنیا رفتن و بعضن هستن بله. مردگان زندن، ولی اسمشون نمیارم. ولی در یکی دو مورد هیچ وقت یادم نمیره که اینها نوعی سینه برای خمینی زدن که انسان بله. حیرت بله. میکرد بله. شبیه یه بوت عرق و تابیخ میخوردن بله. و بعد برای خمینی سینه میزن بله. خودمونم یه مقدار تو این انقلاب ناصر جان شناختیم. بله بله من که سیر نمیشم، شما مطمئنا سیر نمیشید، اما ناصر عزیزم برنامه‌اشو داره و پربارتر و گسترده‌تر از همیشه. ایران سربلند، ایرانی سرفراز، پرچم زیبای سرنگ شیر و خورشید نشان برقرار، هماره برافراشته بود. به اتفاق ناصر شاهین‌پر عزیزم تا فردا همه شما رو به پروردگار عاشق نه قاسم جبار میزن. بله خب دوستون بخیر، خدا حافظ با بینندگان عزیز.